میکنم به همه شما خوشگلا. امروز میخوایم با هم آشپزی در طبیعت رو ببینیم، کیف کنیم. توی همچین آبشاری 2 صندلی رمانتیک گذاشتن 2 جوان و میخوان املت درست کنن. بقیه‌شو دوست دارم با صدای محیط نگاه کنین و لذت ببرین.
تو ویدیو قبلی من از این مراحل املت درست کردنشون گرفته بودم، حدودا 20 دقیقه تا نیم ساعت طول کشید، آخرم درست نشد. ببخشید اگه تموم شده املتشون رو واسهتون نمیذارم، ولی میخواستم از فضا و محیط و این طبیعت زیبا با آشپزی ترکیب اینا واسهتون یه محتوا بسازم و لذت ببرید.